بسم الله الرحمن الرحیم. حدیث 38 جزای دشمنی با اولیای الله. و عن ابی هریره رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه و سلم ان الله تعالی قال من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. از ابی هریره رضی الله عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند، البته الله تعالی می فرماید کسی که با دوست من دشمنی کند با او جنگ اعلام میکنم و بنده من به چیزی در نزد من محبوبتر از آن چیزی که فرض گردانده ام نزدیک نمی شود و همیشه بنده من به اجرای نفل ها به سوی من نزدیک می شود تا که او را دوست می دارم. هنگامی که او را دوست داشتم من گوش او می شوم که با آن می شنود و چشم او می شوم که با آن می بیند و دستش می شوم که با آن می گیرد و پایش می شوم که با آن راه می رود. اگر چیزی از من بخواهد به او می دهم و اگر پناه بخواهد پناهش می دهم. این حدیث را امام بخاری رحمه الله روایت کرده است. فایده های حدیث: فایده اول، بیان فضل دوستان الله و دشمنی آنها خطری بزرگ دارد. فایده دوم، البته دوستی الله سبحانه و تعالی به اجرای فرضها و نفلها به دست می آید. فایده سوم، البته محبوبترین چیزی که به سوی الله سبحانه و تعالی نزدیک می سازد اجرای فرضها است. فایده چهارم، اثبات صفت محبت برای الله سبحانه و تعالی. فایده پنجم، گناگون بودن عملها در دوست داشتن الله تعالی آنها را. فایده ششم، البته اجرای نفلها بعد اجرای فرضها محبت الله سبحانه و تعالی را جلب میکند. فایده هفتم، البته کسی که محبت الله سبحانه و تعالی را به دست آورد، الله او را در شنواییش، بیناییش، قاپیدنش و راه گشتنش استوار میگرداند. فایده هشتم، البته محبت الله تعالی برای بنده قبول شدن دعاش و پناه دادن او را از آن چیزی که می ترسد جلب می نماید. فایده نهم، البته ثواب الله سبحانه و تعالی برای بنده به اجابت طلبش و سلامت ماندن از چیزی می ترسیدگیش می باشد. بار الها، ما را از دوستان و محبوبت قرار ده. بار الها، ما را از دوستان و محبوبانت قرار ده. که نشنویم مگر حق را، نبینیم مگر حق را، نگیریم مگر چیزی حلال را و راه نرویم مگر به سوی راه حق. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.